سلام، ریحانه هستم از کانال فریا. امیدوارم که حالتون خوب باشه. اینجا قراره با هم گام به گام زبان برنامه‌نویسی فورترن برای محاسبات عددی رو یاد بگیریم. تو بخش اول به تاریخچه و مقدمه این زبان برنامه‌نویسی فورترن اولین زبان برنامه‌نویسی سطح بالاست. منظورمون از سطح بالا بودن یک زبان چی هستش؟ یعنی زبان برنامه‌نویسی فهمش برای ما خیلی آسونه. ما خیلی راحت میتونیم با این زبان ارتباط برقرار کنیم. اما در عوض زبان‌های دیگه‌ای مثل زبان اسمبلی که همون زبان 0 و 1 هستش، ارتباط برقرار کردن باهاش برای ما خیلی سخته. یعنی ما راحت نمیتونیم این زبان رو بفهمیم و کار کردن باهاش سخته، چندان آسون نیست. به این زبان‌های برنامه‌نویسی میگن زبان‌های سطح پایین. پس تا اینجا ما فهمیدیم که فورترن یک زبان برنامه‌نویسی سطح بالاست و خیلی راحت میشه باهاش ارتباط برقرار کرد که این یه پوان ویژه واسه این زبان برنامه‌نویسی حساب میشه. بریم سراغ اینکه کلاً این کلمه فورترن اصلا مخفف چی هست؟ کلمه فورترن مخفف عبارت فرمولا ترنسلیشن هستش. اگه شما حروف اول این عبارت کنار هم بذارید، یعنی FORTRAN تشکیل کلمه فورترن رو میده که خب این زبان برنامه‌نویسی کاربردش بیشتر برای محاسبات عددی است که خب در واقع ما اساس آموزشمون هم بر همین در واقع مبنا گذاشتیم. وقتی که شما حجم محاسباتتون خیلی میره بالا و خیلی سریع هم خب میخواید نتیجه بگیرید، شما دو تا گزینه پیش روتون دارید. یا میتونید از زبان برنامه‌نویسی C++ استفاده بکنید یا فورترن. اما خب کار با فورترن خیلی ساده تر هستش نسبت به زبان C++. مخصوصا اینکه شما میتونید با آرایه‌های چند بعدی خیلی راحت کار بکنید. میتونید خیلی راحت بردار ایجاد بکنید، ماتریس تعریفش بکنید و خیلی محاسبات پیچیده رو باهاش انجام بدید و خیلی هم سریع به اون نتیجه مد نظر خودتون برسید. پس بنابراین فورترن هم سریع، هم آسونه، هم کار کردن باهاش راحت و میتونید خیلی کاربردهای مختلفی براش داشته باشید. حالا بریم سراغ یه تاریخچه کوتاه از اینکه این زبان برنامه‌نویسی اصلا کجا اومده، سازندش کی هست. زبان برنامه‌نویسی فورترن تو سال 1954 میلادی توسط آقای جان بکس در واقع ساخته شد. بعد 3 سال بعد از اون، یعنی تو سال 1957 میلادی، نسخه تجاریش وارد بازار شد و خب دریچه جدیدی رو به دنیای محاسبات عددی برای ما باز کرد. چون در واقع فردی که فقط در حد یه جبر خطی بلد بود خیلی راحت میتونست با این زبان برنامه‌نویسی کار بکنه بدون اینکه هیچ دانشی اصلا از کامپیوتر داشته باشه و اصلا بدونه که برنامه‌نویسی چی هست، اصلا کدها چی هستن. خیلی راحت پس میتونست با این زبان برنامه‌نویسی کار بکنه. این زبان کم کم جان بکس در واقع اومد با افراد دیگه، با تیمش که توی شرکت IBM همشون بودن، با همکاری همدیگه تونستن این زبان رو در واقع بسازن که البته توی تیمش در واقع گروهی از مهندسا بود، برنامه نویس ها بودن مثل خودش، ریاضیدان ها، نابغه شطرنج، حتی زبانشناس، افراد مختلف رو کلا دور هم اینا رو جمع کرده بود و تونست یه تیم موفق رو درست بکنه و با استفاده از اون این زبان رو توسعه بده. جالبه بدونید که این زبان برنامه‌نویسی فورترن یک سری اثرات فرهنگی خیلی جالب و باحالی هم داشته. مثلا چی؟ مثلا طرفدار فیسبوک براش فن پیج‌های مختلفی می‌زدن. همین باعث شده بود که تبلیغات در واقع بیشتر بشه. یا مثلا بازی‌های رومیزی درست کرده بودن که افراد مثلا می‌رفتن اونجا بازی می‌کردن، همزمان زبان برنامه‌نویسی فورترن مثلا یاد می‌گرفتن. یعنی یه حالت آموزشی داشت. همه اینها در واقع باعث می‌شد که چیه؟ مردم خب علاقه بیشتری به این زبان نشون بدن. حتی توی نیویورک تایمز در واقع اومد اعلام کرد که گفت ما با زبان برنامه‌نویسی فورترن تونستیم ارتباط بین انسان و کامپیوتر رو کلاً تغییرش بدیم. یعنی یه دنیای جدیدی در واقع ایجاد شد. یه ارتباط جدیدی بین ما و کامپیوترها برقرار شد. پس من همه اینا دست به دست هم داد. همه این تبلیغات مثبت باعث شد که یه فردی حتی به نام مارک هالپر که یه زبانشناس بود، دکترای زبان انگلیسیشو داشت میگرفت. خیلی جالبه که دکتراشو ول میکنه و میره وارد تیم IBM میشه که با تیم جان بکس توی در واقع زبان برنامه‌نویسی با هم دیگه کار بکنه. و این خیلی چیز به نظر من جالبی هستش که این تاثیر خیلی بزرگی که روی افراد گذاشته رو نشون میده. حتی فورترن به همینم در واقع اختصاص داده نمیشه. فورترن توی موزیک ها هم حتی استفاده شده بود. یعنی بعضی از بندهای موزیک های پاپ، هیپ هاپ
که معروف بودن اومدن از این کلمه فورترن توی موزیکای خودشون استفاده میکردن. اما خب در واقع افراد دیگه هم بودن که اصلا به این زبان معنوسی هیچ علاقه‌ای نداشتن و متنفر بودن ازش. مثلا یه تیمی بودن که اومده بودن یه کامیک بوک رو در واقع ایجاد کردن به اسم فورترن من و کلا نشون داده بودن که فورترن خیلی کسل کننده است، خسته کننده است. اما خب اینو باعث نشدش که فورترن بره کنار. هنوز که هنوزه 65 سال از ماجرای ساخت فورترن میگذره، اما ما همچنان داریم ازش استفاده میکنیم. دانشمندان استفاده میکنن توی ژنتیک، توی DNA، ساختارهای اتمی، شبیه سازی نانو ذرات، حتی کشاورزا برای اینکه مقرون به صرفه ترین جوجه ها رو بتونن پرورش بدن بر اساس انتخاب ژنتیکی از فورترن استفاده میکنن. پیش بینی هوا، مطالعات اقیانوسی و غیره و کاربردهای مختلفی که هستش و همه اینا دست به دست هم داده تا ما بریم سراغ این زبان برنامه‌نویسی جذاب. اگه ویدیو براتون مفید بوده لایک و کامنت یادتون نره. حتما با سابسکرایب بکنید، دکمه زنگوله رو فشار بدید تا آموزش‌های جدید رو ببینید. خدا نگهدار.